باریکلا خوب تمیزش کنم. من دارم میرم یه کار بانکی دارم، سر راهمان یه مقدار جنس بخرم میام. شما این که تمیز کردین برید سراغ اون یکی را. تا شب باید همه تمیز شده باشن ها. چشم اکبر چشم. چشم استاد، چشم. اکبر آقا نیست؟ نه. شما کارگرشین؟ بله. خب یادم بیان اینجا. یه تنظیم موتور و یه بازدید داخلیه. تا برمیگردم ببینم چی کارش میکنین دیگه. ما نمیتونیم. خیلی خوب آقا، نفری 20 تومن بهتون اجرت میدم دیگه. انجام بدین. نه ما نمیتونیم. ببین تا برمیگردم اگه تموم شد نشد یه کاری میکنم همین امروز اخراجتون کنه. شیرفهم شد؟ ببینم حالا چی کار میکنید دیگه. قاطیه یا روشن ها؟ چی کار کنیم؟ نمیدونم. تنظیم موتور کاری نداره که. بس آقا بیشانه. این تا بهتون نشون بده. مگه تو هم بلدی؟ من میگم آقا بیژن آچار. حالا برو در موتور رو بزن بالا. چجور بزنم در موتور بالا؟ ای بابا شما که خیلی از زندگی عقبین. بیاین تا بهتون نشون بده. وایس اوه این که وضعش خیلی خرابه. برای یه چند تا آچار پیچ‌گوشتی برداریم بیاریم. او موتور رو وا کرد. شهرام موتور رو وا کرد. ای پسر اینجا رو من تا حالا توی موتور عجب محشریه.